درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 392مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. به طور طبیعی افزایش سن سبب پایین اومدن توانایی ارگان‌های مختلف بدن میشه، مثل کلیه، قلب، شش، معده، لوزالمعده، کبد، چشم، گوش و از همه مهمتر مغز. مغز انسان هم در اثر کهولت سن کارایی و سرعتش، به خصوص سرعتش رو از دست میده. هر کسی البته نسبت به خودش. حالا ما الان با یه پیرمرد 84 ساله‌ای طرفیم که تو جوونیش هم مغزش درست کار نمی‌کرد. با مجیزگویی و آدم فروشی و موشمرده بازی پله‌های ترقی رو طی کرد و خودش رو به رأس هرم قدرت در حکومت اسلامی رسوند. حالا همون ذهن تنبل پیرم شده. در برنامه این هفته سخنرانی رهبر فرسودگان برای نمایندگان مجلس‌گوی مجلس شورای اسلامی بررسی شده و در همین جریان از ضعف‌های نمایندگان و نگرانی‌های رهبر نمایندگان آگاه خواهیم شد. روز 3 خرداد ماه رهبر فرسودگان برای مجلس‌گویان میدان بهارستان سخنرانی کرد. این سخنرانی 1 ساعته هم مانند سخنرانی‌های اخیر رهبر فرسودگان طولانی و تکراری بود. همین سخنان تکراری رئیس همه رئیسای نظام مقدس نشون میده نظام اسلامی توانایی زایش و تولید فکر تازه نداره. طبق معمول حدود 1/3 آغازین این سخنرانی به موعظه و روزه‌خوانی مذهبی اختصاص داده شده بود. گفتم من اینو توضیح میدم براتون که منظور از خودگذشتگی چیه. همیشه این نیست که شما برید جان هدیه کنید. عادت آخونداست. عبارات بدیهی رو هم تفسیر میکنن تا به نتیجه دلخواه برسن. اساسا نظام اسلامی تشکیل شده از یه مش فرصت طلب مجیزگو که فقط با در نظر گرفتن نفع شخصی مدارج پیشرفت رو طی کردن. حالا رهبرشون میخواد درس از خودگذشتگی بهشون بده. از خودگذشتگی یه معنای وسیع‌تری داره. از خودگذشتگی یعنی در بسیار از موارد به معنای اسیر نشدن در پنجه خواسته های حقیره. مشکل شد 2 تا. حالا خواسته های حقیر رو باید یکی معنی کنه. البته میشه حد زد که منظور رهبر فرسودگان از خواسته های حقیر همون معنویات باشه که مذهبیون و به خصوص روحانیون حاضرن هر کاری برای به دست آوردنش انجام بدن. خلاصه ظاهراً اختلافاتی در تقسیم غنایم اسلام پیش اومده که رهبر مسلمانان سعی داره با موعظه اختلافات رو حل کنه. هرچند که مسئولین نظام مقدس بعد از 43 سال تنپروری و مفخوری دیگه به هیچ صراطی مستقیم نیستن و موعظات رهبری صرفاً یه تلاش مذبوحانه است. حالا این خواسته های حقیر مثل چی؟ هم یک طیف وسیع از خواسته هاست. فرض کنید توی مجلسی آدم از رفیقش بالا دست رفیقش بنشینه که البته به اینا میگن خواسته های بچگانه که در بین دیکتاتورها و نظامهای زیر دست دیکتاتورها بسیار برجسته میشه. مثلا خود همین رهبر فرسودگان همیشه باید بالا دست بقیه حاضران بشینه. برخورداری از مال دنیا تا برخورداری از آبرو و وجهه عمومی، این اسیر شدن در پنجه خواسته های حقیر. در نظامهای فاسد برخورداری از مال دنیا برابر با برخورداری از وجهه عمومی. برای همین جمع کردن مال دنیا از اوجب واجبات مسئولین نظام مقدسه. نگاهی به دارایی مسئولین نظام مقدس، به خصوص مسئولین برجسته نظام مقدس، این ادعا رو تایید میکنه. هر چی برجسته تر پولدارتر و هر چی پولدارتر فاسدتر. البته هیچ کس نمیگه که مال دنیا بده. بله، مال دنیا فقط برای اون کارگر عسلویه که در گرمای 55 درجه روی سکوی نفتی کار میکنه بده. ولی برای مسئولین مؤمن و نمازخون نظام مقدس که جای مهر عبادت رو پیشونیاشون مونده که بد نیست، خیلی هم خوبه. برای همین مسئولین نظام مقدس سیرمونی ندارن و از صبح تا شب در فکر جمع کردن مال دنیان. خود این رهبر فرسودگان سرآمد همه مالپرستان نظام مقدسه. البته خود من در معنا بیش از همه شما مخاطب این حرفا هستم. عرض نکردم
خودشو نصیحت میکنه تو تریبون عمومی. کدوم آدم عاقلی همچین کاری میکنه؟ از بس رفتارش با نصیحتش تناقض داشت که نتونست جلو خودشو بگیره، مجبور شد بگه من خودم مخاطب این نصایح هستم. یعنی بنده بیشتر از شما احتیاج دارم به این نصیحت و امیدواریم که خدای متعال در دل ما نافذ کنه این نصیحت روی که به برادرانمون میکنه. خودش هم میدونه کسی به حرفش گوش نمیده. اظهار امیدواری میکنه که خودش و نماینده ها به نصیحت خودش عمل کنن. اینا واقعا همون جلوه های درخشان اسلامه. اسلام، اون لب اسلام ایناست. دقیقاً به کمک اسلام میتونن سر مردم کلاه بذارن. خلاصه رهبر فرسودگان به طرز عریانی پرت و پلا میگفت در این سخنرانی. یعنی فکرشو بکنین در این شرایط کشور که دلار بالای 31,000 تومان رفته، هر هفته قیمت کالاهای مورد نیاز مردم بالا میره، نارضایتی مردم رو به افزایشه، هر روز یه جای مملکت تظاهرات و تجمعات و اعتصابات اعتراضی صورت میگیره، رهبر حکومت اسلامی نشسته نمایندگان مجلس تحت امرشو به از خودگذشتگی نصیحت میکنه. نصیحتی که میدونه نه خودش و نه نمایندگان مجلسش بهش عمل نمیکنن. خب مجلس شورای اسلامی یکی از ارکان اصلی مدیریت کشور. همین سخن نشان میده رهبر انقلاب نظام سیاسی تحت امرشو نمیشناسه یا لااقل با قانون اساسی جمهوری اسلامی آشنا نیست. طبق قانون اساسی جمهوری اسلامی مجلس شورای اسلامی نقش مدیریتی نداره، فقط قانونگذاری و تحت شرایط خاصی نظارت بر اساس این قانون. البته رهبر فرسودگان منظورش اینه که با قانونگذاری میتونن در مدیریت کشور هم دخالت کنن که یه بخشی از فسادهایی که در نظام اسلامی موج میزنه ناشی از همین مهندسی رهبر فرسودگانه. دادستان تهران هم در نشست امروز از روند رسیدگی به 29 پرونده تحقیق و تفحص مجلس که به دستگاه قضا ارجاع شده بود گزارشی عنوان کرد. گزارشات عمدتاً آنجا کلیگویی و فاقد مستندات کافی در جهت رسیدگی‌های قضایی. دلیل اینکه مجلس شورای اسلامی از این گزارش‌های به درد نخور می‌نویسه طبق معمول معنویات. نمایندگان مؤمن و انقلابی میرن یه نهادی، دستگاهی، چیزی که زورشون بهش میرسه رو خفت میکنن و میگن اینجا داره فساد میشه، ما باید تحقیق و تفحص کنیم و بعد میرن طرح تحقیق و تفحص مینویسن و شروع میکنن. از اونجایی که همه نهادها و دستگاه‌های جمهوری اسلامی فساد میکنن و فاسدن، نهاد مزبور وارد مذاکره میشه با نمایندگان تحقیق و تفحص کننده و پس از چرب شدن سیبیل نمایندگان توسط نهاد مزبور، نمایندگان هم برای طی شدن روند فرمالیته قانونی یه گزارش الکی می‌نویسن. همینطور منطبق نبودن موارد ذکر شده با عناوین مجرمانه، بلکه خیلی از گزارشات حاکی از اصلاح رویه‌ها و یا سیاست‌های بعضاً محل ایراد و اشکال بود. عدم پیگیری نمایندگانی که از جانب مجلس معرفی شده بودند برای این گزارشات. به هر حال اینجوری اداره میشه نظام مقدس. فساد نمایندگان تحت امر ولایت فقیه بسیار فراتر از این حرف است. البته این فقط یه نمونهش بود. ما یک سخن نو رو در مباحثات جهانی وارد کردیم، مردم سالاری دینی، که البته مردم کشورهای متمدن جهان از این سخن نو وحشت دارن، چون دیدن چطوری کشور رو نابود میکنه این سخن نو. میخوان مردم رو برگردونن به 1400 سال پیش، بعد بهش میگن سخن نو. تمام مسئولین برجسته کشور رو مستقیما یا به واسطه شورای نگهبان عزل و نصب میکنن. در همه سیاستگذاری‌های اصلی کشور هم دخالت میکنه همین آقای ولایت فقیه. بعد اسمشو گذاشته مردم سالاری دینی. کلا آخوندا اینجوری همیشه در نقطه مقابل اون چیزی هستن که ادعا میکنن. مثل اینکه به دیکتاتوری مذهبی میگن مردم سالاری دینی. اعتماد کردن به چنین موجوداتی عین بلاهته. اینو ما در مباحثات سیاسی دنیا، در ادبیات سیاسی دنیا این رو وارد کردیم. این
یک کلمه حرف علی الظاهر، اما باطنش چیه؟ محمود رضا خاوریه، بابک زنجانیه، قاضیزاده هاشمیه، مؤسسه ملل و کاسپین و یه مش کلاهبردار مؤمن مذهبیه که خون یه ملت رو تو شیشه کردن با جاه طلبی و بی ارزگی و بی سوادیشون. این باطن مردم سالاری اسلامیه. باطنش همین چیزیست که دشمنی و خصومت قدرت‌های درجه یک دنیا رو علیه این ادبیات، علیه این واژه، علیه این حقیقت، علیه این پدیده برمی‌انگیزه. چرا قدرت‌های درجه یک دنیا با این فکر عقب افتاده دشمنی دارن؟ این حرکت در جمهوری اسلامی توانسته جدول تنظیم شده نظام سلطه رو به هم بریزه. مثلا چی شو به هم ریخته؟ اسرائیل که همه فلسطین رو گرفت، عراق و افغانستان هم که به خاک و خون کشیده شدن، ایران هم که تبدیل شده به یک ویرانه که با انواع و اقسام بحران‌های اقتصادی و سیاسی و اجتماعی و محیط زیستی دست و پنجه نرم میکنه. اتفاقا به نظر میرسه جمهوری اسلامی در راستای تکمیل همون جدول نظام سلطه قدم برداشته تا به حال. رهبر فرسودگان سعی داره به همین سادگی شرارت‌های جمهوری اسلامی در منطقه و جهان که دلیل اصلی برقراری تحریم‌های کمرشکن هستند رو توجیه کنه. برخلاف کسانی که میخواهند وانمود کنند که آقا انقلاب دردسر برای کشور، نه، به عکس. وانمود کنن هرچی تحریم رو دوش مردمه برای همین انقلابیگری ایناست. هرچی دزدی با تکیه بر همین انقلابیگری میشه. به بهانه همین انقلابیگری منابع کشور در خارج از کشور هزینه میشه. سالی 4-5 میلیارد دلار فقط به بشار اسد نفت مجانی داده میشه. تو عراق بقعه طلا ساخته میشه. شکم تروریستای لبنان پر میشه. وزیر آموزش و پرورش که به خراسان شمالی سفر کرده در مراسم افتتاح مدرسه 12 کلاسه عدالت در بجنورد از نوسازی مدارس خشتی و سنگی تا 3 سال آینده خبر داد. در کل کشور خب ما چیزی حدود 12,000 کلاس کانکسی و سنگ خشکچین داره. این دستاورد انقلابیگری برای مردم و کشور بوده. 12,000 کلاس خشت و سنگی و کانکسی. این مدرسه‌ای که الان افتتاح کردن با دستک و دنبک و خبرنگار و فیلمبردار و وزیر آوردن تا افتتاحش بکنه، فقط 12 تا کلاس داره. یعنی حداقل 1000 تا مدرسه دیگه مثل این باید ساخته بشه تا اون مدرسه‌های خشت و گلی از بین بره، مثلا دیگه نداشته باشیم از اون. و البته همه میدونیم آمارهای واقعی فراتر از اینه. و الان سالهاست که وعده خداحافظی با این نوع مدارس داده میشه. همزمان با آغاز سال تحصیلی 98-99 وزیر آموزش و پرورش از بازسازی و ترمیم همه مدارس تخریب شده در زلزله کرمانشاه خبر داد و درباره مدارس خشت و گلی هم گفت تا کمتر از 3 ماه دیگه ایران با این نوع مدارس خداحافظی میکنه. اینو بهش میگن وعده انقلابی. 3 سال گذشته هنوز وعده 3 ماهه عملی نشده، اما در همین حین که وزیروزرا از این وعده های انقلابی میدن، بچه های ایران مجبورن در همین مدارس درس بخونن. این کلاس درس که تازه برابر استانداردهای جمهوری اسلامی خشتی و گلی هم نیست، همین هفته پیش سر بچه‌ها در استان هرمزگان خراب شد. اینها همش هنر نظام اسلامی است. بله، فقط در نظام اسلامی از این اتفاقا میتونه بیفته. حالا اوضاع مملکت انقدر به هم ریخته که همه ناراضی شدن. حتی یه بخشی از بسیجان دو عالم هم مجبور شدن از مغزشون استفاده کنن. و همه ریشه بدبختی‌های کشور رو در خانه رهبر انقلاب پیدا کردن. از این روز که رهبر انقلاب اسلامی به تکاپو افتاده تا وانمود کنه، یعنی بیشتر وانمود کنه انقلاب اسلامی دردسر نداشته برای کشور. انقلاب و شعارهای انقلابی و آرمانهای انقلابی که توجه به این، البته به آرمانها نرسیدیم هنوز. 43 سال همه امکانات ثروتمندترین کشور دنیا رو در اختیار داشتن و هنوز به آرمانهاشون نرسیدن. این هم خودش تأییدی بر ناکارآمدی نظام اسلامی است. اما توجه به این آرمانها و رفتن به سمت این آرمانها، اینا درمان دردهای کشوره.
دردسر نیست، رفع دردسره. به هر حال اینی که رهبر انقلاب اسلامی برای نمایندگان انقلابی روزه انقلاب اسلامی دردسر نیست میخونه، نشان میده یک مخالفت‌های جدی با آرمان‌های انقلاب اسلامی درون نظام اسلامی به وجود اومده. یک نکته اساسی انقلابی موندن برادران عزیز، خواهران عزیز. عرض نکردم یه عده‌ای از انقلابیون قبلی دارن دور رهبر فرسودگان رو خالی میکنن. من جلسه صمیمی و خصوصی است دیگه، جلسه برادرانه است. جلسه ای که متنش و عکسش و فیلمش از 600 تا کانال اینترنتی و تلویزیونی پخش میشه رو میگه خصوصی. از بس همه عمرش تظاهر کرده و همه برای صلوات فرستادن عادت کرده به دروغگویی. بعد شما بسیجیان دو عالم، شما فداییان رهبر، هنوزم میخواین با طناب همین پیرمرد بی سواد به ته چاه برید. لکن در این حال تذکر خوبه، بدونیم اگر بخواهیم نماینده انقلابی بمانیم چیکار کنیم. یعنی اوضاع به قدری به هم ریخته که رهبر انقلاب خودش باید بیاد در جلسه عمومی به نمایندگان انقلابی بگه چیکار کنن تا انقلابی به حساب بیان، یا به قول خودش انقلابی بمانن. نزدیک 1/3 دیگه این سخنرانی نسبتاً طولانی هم به چگونگی انقلابی ماندن نمایندگان انقلابی اختصاص یافت. چند تا نقطه رو اینجا نوشتم. اولش ساده زیستی است. ساده زیستی. برای همینه همین مسئولان و عمال مسئولان نظام مقدس به غیر از آپارتمان‌های شیکشون در تهران، ویلاهای آنچنانی در خوشاب و هواترین و بکرترین مناطق ایران برای خودشون دست پا کردن؟ برای بچه‌هاشون در بهترین و زیباترین شهرهای آمریکا و کانادا و اروپا ویلاهای لوکس خریداری کردن؟ نمیدونم واقعا داره کیو نصیحت میکنه. یکیش امانتداری است. امانتداری خیلی مهمه. بله خیلی مهمه. برای همین هر سال یه چند میلیارد دلار توسط مسئولان مؤمن و با خدای نظام مقدس غیب میشه. اسمش گذاشتن اختلاس یا اسامی مشابه که همه حکایت از دزدی حکومت از جیب مردم داره. و این بدان معناست که امانتداری در نظام اسلامی حتی به اندازه یک خلخال وجود نداره. برای همین رهبر انقلاب باید بیاد مسئولین نظام اسلامی رو نصیحت کنه که امانتدار باشن. یه مسئله مسئولیت پذیری است. بر اساس نصایح رهبر حکومت اسلامی میشه به این نتیجه رسید که این حکومت تشکیل شده از یه مش مسئول منفعت طلب باجگیر دروغگوی مسئولیت ناپذیر. اما هدف رهبری از این نصایح دلسوزی برای مردم نیست. اینجور نباشه که ما بگیم ما این قانون رو تصویب میکنیم، میدونیم هم که شورای نگهبان رد میکنه، خب بذار مسئولیتش بیفته به گردن شورای نگهبان. گردن شورای نگهبان شکست از این همه مسئولیت. اصلا چطور دلشون میاد برای یه کسی مثل جنتی کار درست کنن؟ انقدر. این نصایح رهبری نشون میده مشکلاتی که در اداره نظام مقدس وجود داشته به سطح برجسته‌ای رسیده. یعنی اختلافاتی بین مسئولین برجسته نظام پیش اومده در اثر این مشکلات. من خودم نماینده مجلس بودم. من مجلس رو از داخل میشناسم. گاهی آدم میدانه که این قانون رو دولت با این امکاناتی که داره، با این شرایطی که داره نمیتونه عمل کنه. میگه خیلی خب من تصویب میکنم، بذار او عمل نکنه، مردم او رو متهم کنن، او رو مسئول به حساب بیارن که چرا عمل نشد. نه، این درست نیست. باید مسئولیت پذیری داشته باشه. واقعا عجب نظامیه این نظام اسلامی. اینکه نمایندگان مجلس میدونن دولت نمیتونه یه قانون رو اجرا کنه، بعد همون قانون رو تصویب میکنن، یعنی مردم رو سر کار گذاشتن و دود اجرا نشدن اون قانونه فقط به چشم مردم میره. و رهبر نظام اسلامی هم خیلی راحت به این رفتار نظام تحت امرش اعتراف میکنه. یعنی همیشه اینجوری بوده و هست و خواهد بود و کلا اوکیه در نظام اسلامی که اینجوری باشه. فقط معلوم نیست چرا داره نصیحت میکنه. کسانی که در این نظام با همین مشخصات رشد کردن بلد نیستن جور دیگه ای باشن. اجتناب جدی از تبعیض و فساد. اجتناب. تأکید رهبری روی کلمه اجتناب
فقط یک دلیل میتونه داشته باشه. منظورش اینه که خودتون فساد نکنید، نمیخواد با فساد بقیه مبارزه کنید. خب بله، همه ضدن، ما هم هممون ضدیم، متا گاهی اوقات میشه که این ضدیت با فساد در دیگرانه. بله، اینا خودشون همگی فاسدن و با فساد ضدن. خود این مقام معظم از همه ضدتر. دلیل نمیشه که خودش هم فاسد نباشه، اتفاقا از همه فاسدتر هم هست. حالا شما واقعا فکر میکنید این نصایح اثر میکنه روی این فاسدا که در همین محیط فاسد رشد کردن تا به صندلی نمایندگی مجلس رسیدن؟ قطعا نه. رهبرشون هم میدونه. این نصیحت برای این بود که به فساد نزدیکان رهبری مثل سردار خربان گیر ندن دیگه. یکی از مشکلات کشور ناهماهنگی بوده، ناهماهنگی مسئولان سه قوه و بدنه سه قوه. چقدر مشکلات داره این نظامشون. خب مشخصه نظامی که از یه مش فاسد تشکیل بشه ناهماهنگم میشه. باید همکاری صمیمانه وجود داشته باشه، گروکشی نباید وجود داشته باشه. بازم حکایت اختلاف بر سر غنایم اسلامه. رهبر نظام اسلامی مسئولان نظام مقدس رو از گروکشی منع میکنه. یعنی سرتون رو بندازین پایین، دزدیتون رو بکنین از جیب ملت، دیگه دستتون رو تو جیب همدیگه نکنید. ظاهرا مشکلاتی پیش اومده بر سر اینکه کی چقدر بخوره. من به شما عرض میکنم جو زده نشید، هیچ وقت جو زده نشید. ما بعضی از مشکلاتمون در بخشی از این سالها به خاطر این بود که جو زده شدیم. روش نشد بگه جوگیر، گفت جو زده. وقتی خودشون به قول رهبرشون جو زده باشن، تصور کنین طرفدارانشون چقدر میتونن جو زده باشن. طبیعتا مسئولان بی سواد یا بی اطلاع جو زده یا جوگیر میشن. اما این نصیحت رهبر فرسودگان هم موردیه. منظورش اینه که در برابر لایک ها و تشویق های مردم جوگیر نشین و همکارانتون افشا نکنید. فرض کنید توی جلسه‌ای نشستیم از مسئولین عالی رتبه کشور، اینا چیزی که اتفاق افتاده، من هم همون وقتا بهشون اعتراض کردم. یکی یه چیزی گفته، ایشون بلافاصله یه امتیاز بزرگی رو که به صلاح هم نبوده همونجا در بین سخنرانی مثلا به مجموعه حاضر در جلسه داده. منظور رهبر فرسودگان از جمعی همین دیدارهای مردمیه که با مسئولین برگزار میشه که گاهی در این دیدارها مسئولین برای شیر مالیدن سر مردم فسادها و ناکارآمدی‌های نظام مقدس رو تایید میکنن تلویحاً. این از نظر رهبری امتیاز دادن به مردمه. این جوزدگی است، این فایده نداره، این مضره. مضره یعنی اوضاع نظام مقدس خرابه، برای همین به دروغ و تظاهر بیشتری نیاز داره. امام رضوان الله علیه یکی از مهمترین خصوصیاتش همین بود. اگر یه وقتی یک نظری داشت که همه با او مخالف بودند و او معتقد بود که این نظر الهی و شرعی و درسته، می ایستاد میگفت همه دنیا با من مخالف باشه. توجه کردی؟ چون ولی فقیه استدلال میکنه که این مطابق قوانین الهیه، هر چی که باشه باید اجرا بشه. مثلا به بهای تحمیل تحریم‌های کمرشکن به یک ملت هم که شده باشه، برنامه هسته‌ای یواشکی زیر زمین را میندازه. در امور داخلی کشورهای دیگه دخالت میکنه. شبه نظامیان شرور و افراطی تربیت میکنه. نزدیکان مجیزگوش رو در پست‌های حساس قرار میده و فساد و ناکارآمدی همون مسئولان رو پنهانکاری میکنه. کسی هم اعتراض کرد میگن جاسوس اسرائیل. به این میگن دیکتاتوری مذهبی که خاتمی اسمش گذاشت مردم سالاری دینی. بقیه‌شون هم یاد گرفتن. رهبرشون هم بول گرفت. برخی از نشانه‌های نماینده انقلابی که ما هم مخلص نمایندگان انقلابی هستیم و مرید شما هستیم، بعضی از نشانه‌هاش ایناست. خب جالب شد. تا حالا نشیده بودم رهبر فرسودگان مخلص کسی شده باشه. مثل اینکه بنیان قدرت ترک‌های عمیقی برداشته
که رهبر انقلاب اظهار مخلصی میکنه تا بلکه نماینده های بیشتری رو با خودش همراه کنه. یعنی اوضاع طوری شده که رهبر فرسودگان به نماینده های از شورای نگهبان گذشته هم اعتماد چندانی نداره و داره رسما به نماینده ها میگه چطوری باشن تا مورد قبول واقع شن. یه جورایی باشون اتمام حجت میکنه. عرض کنم به شما که یکی از چیزایی که نشانه نماینده انقلابی نیست عبارت از نطق‌های اعتراضی پرشور میان برنامه. بله، انقلاب اینا اینجوریه. تو این نوع انقلاب نباید اعتراض بشه. آخه انقلاب اسلامیه. اگه نماینده ای اعتراض، اونم اعتراض پرشور کنه به فسادها و ناکارآمدی‌های نظام مقدس که برای همه مردم ملموسه، دیگه انقلابی نیست. جناب آقای رئیس جمهور محترم، تورم 50% اقشار متوسط را فقیر و فقیر را فقیرتر کرده است. شکاف‌های اقتصادی و اجتماعی را عمیق‌تر نموده است. همزمان خروج سرمایه‌ها از کشور، عدم تأمین نهادهای کشاورزی و دامی، کمبود دارو، وضعیت معیشت مردم، تبعیض، فساد و عدم اطمینان مردم به مسئولان، در جا زدن تولید ناخالص داخلی کشور بخشی از مشکلات اقتصادی کشور است. و اما قصه پرغصه مردمان استان گیلان که بیش از 36 سال است ناله می‌زنند، شکایت می‌کنند اللهم نشکو الیک فی دولت الکریمه، ولی در ادوار گذشته فقط وعده و وعید قول دادند، عمل نکردند. برای رفع مشکل پسماند زباله سراوان اما حقیقت این است که هر روز شاهد کوچکتر شدن سفره مردم به ویژه اقشار پایین جامعه هستیم. منظورش اینجور سخنان بود. نمایندگان مردم در همین حد هم مشکلات مردم رو نباید منعکس کنن. خب راست هم میگه، اینا که نماینده مردم نیستن، منتخبین شورای نگهبانن. یه پولی و یه اختیاراتی بهشون دادن که روی فسادها و ندانمکاری‌های مسئولان برجسته نظام اسلامی سرپوش بذارن، نه اینکه بیان برای خودشیرینی مشکلات و ضعف‌های نظام اسلامی رو لیست کنن. یه مسئله بودجه است. بودجه انصافاً اصلاح نشده، یعنی مشکل ترکیب غلط بودجه اصلاح نشده. منابع بودجه منابع خیالی است، منابع واقعی نیست. گاهی اینجوری میشه، یعنی یه منابعی میذارن برای یه کاری، بعد میان میبینن منابع نیست. اینا خیال میکردن هست ولی نیست. بالاخره نمایندگان انقلابی به خصوص باید بفهمن که مسئولین دیگه در بیت رهبری و دولت و قوه قضاییه هم مثل نمایندگان خرج دارن، زندگیشون با حقوق رسمیشون که نمیگذره، منابع رو نیست میکنن که رهبر فرسودگان بهش میگه منابع خیالی. خب در قبال منابع خیالی هزینه‌های واقعی، این خب کسری بودجه رو افزایش میده. الخبائث کسری بودجه است. مشکلات بزرگ اقتصادی ما بسیارش ناشی از کسری بودجه است. همین بودجه‌ای که در عراق و یمن و لبنان و سوریه صرف تجهیز مذهبیون افراطی میشه، در داخل کشور نیست، کسره. که به گفته رهبر فرسودگان بسیاری از مشکلات بزرگ اقتصادی ناشی از همین کسری بودجه است و البته بسیاری از مشکلات رفاهی و بهداشتی و حتی آموزشی که مردم هر روز باش دست و پنجه نرم میکنن هم به دلیل همین کسری بودجه است. خلاصه رهبر مجلسگویان انقلابی میدان بهارستان یک روز بعد از حادثه، یا بهتر بگم فاجعه متروپول آبادان، هیچ اشاره‌ای به اون نکرد. حتی یه تسلیت خشک و خالی هم نگفت. اما مردم روز 4 خرداد ماه یک تظاهرات گسترده در آبادان برگزار کردند.
شعارهای مردم در روز 4 خرداد رو در آبادان شنیدید. به دنبال آبادان، شهرهای خرمشهر، اهواز و بهبهان و چند شهر دیگه کشور هم در تجمعات مشابهی شرکت کردند. نکته قابل توجه در اخبار صدا و سیمای جمهوری اسلامی اعتراف به وجود فساد در شهرسازی و شهرداری آبادان بود. همه مسئولین یکی پس از دیگری جلوی دوربین صدا و سیما قرار گرفتند و به فساد در بخش‌های مختلف مدیریتی اشاره کردند. آیا کارشون رو به درستی انجام دادن یا نه؟ خود شهرداری، کمیسیون ماده 100، نظام مهندسی، مهندس ناظر، وزارت راه و مسکن و شهرسازی، قوه قضاییه، هر دستگاهی یه فساد گسترده‌ای بوده که بین در حقیقت سازنده، پیمانکار، مالک و دستگاهایی که مجوز دادن، اینا باید به سرعت رسیدگی بشه. فسادی که همه ما از وجود اون خبر داریم ولی فکر میکنیم گریبان ما رو نمیگیره. هزاران ساختمون دیگه در شهرهای دیگه ایران وضعیتی مشابه متروپول آبادان دارن، چون مسئولانی مشابه مسئولان جمهوری اسلامی در آبادان مسئولیت نظارت بر ساخت و نگهداری از اون شهرها رو به عهده دارن. از دیگر نکات مهم فاجعه متروپول آبادان آواربرداری ضعیف بود. بی‌مسئولیتی و کمبود نیروی حرفه‌ای سبب شد هیچ کس زنده از زیر آوار بیرون نیاد. منابع غیر رسمی و مردمی تعداد مفقودین و کشته شدگان رو بیش از 100 تن گزارش دادند و آمارهای رسمی جمهوری اسلامی تا این لحظه 37 تن کشته گزارش کردند. خودنمایی اومدن، عکس اومدن، هیچ کی کمک نمیکنه اینجا، فقط ما اینجا کمک میکنیم. همه به چای اومدن. نه به چای اومدن نیستن، به چای خوزستانه. نمیاد کمک کنن، فقط ایستادن عکس ملی هم داده نیست. نگاه همه به چای بازارن، همه به چای بازارن. دلشون بسوزه، یکی دلش نمیسوزه برای اینا. هیچ کی آوشه که خبر اینا حاکم اینجا برسه حاکم برسه جنازه خودمون نمیوردیم تنهایی بگم تسلیت نگفته بمون هیچ کی هممون تسلیت نگفته. برای تمام شدن این کابوس فقط یک راه وجود داره، باید جمهوری اسلامی رو نابود کنیم. و اما هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. و اما هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید حتما در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان کوشا باشید. کمک رسانی به اپوزیت رو هم از یاد مبرید. این برنامه فقط با کمک های شما زنده مانده. از دوستانی که عضو کانال اپوزیت شدن، از عضو کانال یوتیوب اپوزیت شدن صمیمانه سپاسگزارم و همینطور از دوستانی که از راه‌های دیگه این برنامه رو حمایت کردن و کمک کردن. راه‌های کمک رسانی روی صفحه نمایش داده شده. حساب پیپل و حساب بانکی. اگر از خارج آمریکا کمک میرسانید حساب پیپل بهترین گزینه است. و اگر حساب پیپل ندارین میتونین با مراجعه به وبسایت اپوزیت upozit.com یا upozit.com میتونید به این وبسایت مراجعه کنید و روی این آیکون دونیت کلیک کنید. با کلیک کردن روی این آیکون دونیت امکان کمک با کردیت کارت براتون فراهم میشه که میتونید کمکتون رو از اون راه برسونید. یک بار دیگه از شما دوستانی که به اپوزیت کمک رساندین صمیمانه سپاسگزارم و همینطور از همه شما همراهانی که این برنامه رو دنبال میکنین سپاسگزارم. از همه شما که من مسیج میدین، کامنت های محبت آمیز میذارین، از صمیم قلب ازتون سپاسگزارم. به امید آزادی در همین نزدیکی. تا ایداری بعد، شب و روزتون خوش و